هرچه او از مال دنیا داشت داد، خطه بلخ و بخارا داشت داد، سنتی والای و دیوان داشت داد، تختی سامان داشت داد. دشمنی دانشکدایش دانشی سینا گرفت، دشمنی بی سنتش دیوانی مولانا گرفت، دشمنی صنعت فروشش صنعتی بهزاد برد، دشمنی بی خانهش در خانه او جا گرفت. داد او از دست گریزی رستمی سهراب را، بربرانی ناتوانی را توانا کرد او، نام خود را همچو گوری رودکی از یاد برد، قاتلان خویش را مشهور دنیا کرد او، قامتی کوتاهی منقید از منار کله اهل خراسان شد بلند، پستی صحرای قیپچاق از بلندی بدخشان شد بلند. خلق تاجیک، خلق ارمان، آب در چشم چون یتیمان، در لبش خشم چون اسیران، از وطن تا بر کفن هر بود و نابودی که بود، بر کفن طلب و وطن طلبنده ها بخشید و داد. دشمنی درویش خود را شاه و دارا کرد و خود درویش شد، در میانی تنگ چشمانی که در چشمانشان سالهای تنگی را میدید او، گه در آتش گاه در آب ته به ته با سوختنهای منار سوختیانش سوخت، با خرابی های دیوار و در افراسیابش شد خراب. لیک لفظی مادریش همچون نامی مادرش در زبان و در دهانش ماند. هر سخن با شیر مادر سخت شد، در استخوانش ماند. خود به خود در گوشه خاکی دیار از جدایی از غریبی او گریست و گریه ها بر آبشاران یاد داد، لفظی کوهستانی بر باد و باران یاد داد، رودها را رودکیدان کرد او، بادها را انوری خان کرد او. روزی نوآبادیش تاجیک زبان آباد کرد، در زبانش دولتی بی دولتی بنیاد کرد، دولتی از حرفی وزنین، دولتی از شعری رنگین، از چنان شعری که هر یک مصرعش جویه از خون سربازان اوست، تاره نور از آتشهای زردشتهای اوست. در حد و سرحد شناسی جهان، سرحدی تاجیک زبانی تاجیک است، تا زبان دارد وطندار است او، تا زبان دارست بسیار است او، بی شمار است، بی حساب است، بی حد است